توی این سوال یه تیر داریم که تحت دو تا بار W و W دوم قرار داره و از سمت چپ یک تکیهگاه گیردار داریم و صورت سوال میگه که معادله تیر رو در قسمت الاستیک، معادله منحنی تیر رو برای قسمت آبی بنویسید برای تیکه اول و در قسمت ب هم میگه که مقدار شیب رو توی نقطه B پیدا کنید و مقدار جابجایی رو هم برای نقطه B به دست بیارید. مقدار شیب و مقدار جابجایی رو توی قسمت B و C میخواد. خب برای اینکه بتونیم معادله تیر رو ترسیم بکنیم، اول میریم و مقدار گشتاور توی تیر رو محاسبه میکنیم توی قسمت آبی. خب برای اینکه گشتاور پیدا کنیم، اگر من تیر رو از نقطه این وسط مثلا برش بزنم، اسم این نقطه رو میذارم نقطه H و قسمت سمت راست رو در نظر بگیرم، ما یک تیر خواهیم داشت به این شکل که تحت بار W قرار داره و از پایین هم تحت بار W دوم قرار داره و مبدأمون هم اینجا هست که اسمش رو مقدارش رو میذاریم X. پس ما تیر رو در فاصله X از مبدأ بریدیم و کل این فاصله رو هم داریم A. این فاصله هم هست A2. خب توی مقطع بریده شده ما یک نیروی برشی داریم به مقدار V و یک گشتاوری هم خواهیم داشت به مقدار M. اگر بیام این نقطه رو اسم گذاری بکنم H، حول نقطه H گشتاور بگیرم سیگما M حول H برابر با 0. علامت مثبت و منفی رو هم قرارداد بکنم، این علامت رو میگیرم مثبت و این علامت رو میگیرم منفی. خب اگر حول نقطه H گشتاور بگیریم، یک گشتاور M منفی داریم، پس میذاریم منهای M. دیگه چی داریم؟ خب این نیرو رو داریم، بار گسترده هست. مقدار نیرو میشه اول گشتاورش که حول نقطه H به صورت با علامت منفی هست، پس منهای مقدار نیرو میشه W ضرب در خب این فاصله چقدر هست؟ میشه A منهای X. پس W ضرب در A منهای X. خب نیرو رو وسطش در نظر میگیریم روی مرکز سطح، پس ضرب در این فاصله باید بشه. این فاصله چقدر میشه؟ میشه آی منهای x. آی منهای x میشه این طول تقسیم بر 2. پس ضرب در آی منهای x تقسیم بر 2 رو این پایین میذارم. خب دیگه چی داریم؟ یک بار گسترده هم یه انتها داریم که علامت مثبت، گشتاور مثبت خواهد داشت. پس به اضافه خب مقدار نیرو میشه W دوم ضرب در طولش که هست A دوم ضرب در خب فاصلش تا نقطه‌ای که داریم گشتاور میگیریم. این فاصله چقدر هست؟ این فاصله میشه این مقدار، یعنی آی منهای X. پس میشه ضرب در آی منهای X. خب آی منهای X میشه این فاصله ضرب به اضافه نصف A دوم، پس به اضافه A چهارم بایستی بگذاریم، به اضافه با A چهارم. اینطوری میتونیم گشتاور رو مساوی 0 میتونیم گشتاور رو حول نقطه H به دست بیاریم. خب میتونیم عبارت رو ساده کنیم. گشتاور M رو میبرم سمت دیگه تساوی میشه M برابر با، خب این عبارت هایی که داریم رو سادش بکنیم. برابر با اول این قسمت رو در نظر بگیریم، این آی منهای x ضرب در آی منهای x میشه آی منهای x به توان 2 که میشه A2 به اضافه x2 منهای 2ax. این رو بدونیم. خب اینجا چی داریم؟ اینجا هم داریم آی منهای x به اضافه A چهارم، این هم میشه آی به اضافه A چهارم میشه 5 چهارم A. پس 5 چهارم A منهای x. این هم این عبارت هست. خب حالا میتونیم بیایم ضرب و تقسیم بکنیم و عبارت رو ساده کنیم. مقدار M رو بریم سمت دیگه تساوی، خب شد W دوم ضرب در این عبارات میشه برابر با منهای با W دوم ضرب در A2 منهای W دوم ضرب در X2 به اضافه این دو ساده میشه به اضافه با
WAX. این مال قسمت اول. قسمت دوم به اضافه با میشه W ضرب در A تقسیم بر 4 W ضرب در A تقسیم بر 4 ضرب در 5/4 A. پس میشه 5/16 A2. پس میذارم W ضرب در 5/16 A2. W ضرب در 5/16 A2. منهای حالا x رو ضرب بکنیم. منهای WAX 4. منهای WAX 4. خب یه WAX 4 اینجا داریم، یه WAX هم اینجا داریم که میتونه با هم ساده بشه. M برابر با خب یه 5/16 A2 هم اینجا داریم. W 5/16 WA2. یه منهای 1/2 A2 هم اینجا داریم. این دوتا هم با هم ساده میشن. پس این دوتا رو با هم ساده میکنیم و WAX رو با این WAX با هم ساده میکنیم. خب ساده شدهش رو من بنویسم. مقدار M میشه 3/4 WAX. پس این ترم رو با این ترم با هم دیگه ساده کردیم. 3/4 WAX منهای WX2 دوم. این ترم رو نوشتم و حالا این دوتا ترم رو هم با هم ساده میکنم. میشه منهای 3/16 WA2. این معادله M. خب میدونیم که رابطه‌ای که داریم برای تیر این هست که EI D2Y به DX2 برابر با M. این رابطه رو میدونیم. خب مقدار M رو دارم، پس میتونم مساوی این عبارت قرار بدم و ازش انتگرال بگیرم. خب اگر ازش انتگرال بگیریم چی میشه؟ میشه EI DY به DX برابر با خب از رابطه M بایستی از این رابطه بایستی انتگرال بگیرم. چی میشه؟ میشه 3/8 WAX2 از این ترم انتگرال بگیریم. منهای با WX3 6. منهای با حالا از این ترم انتگرال بگیریم. منهای با 3/16 میشه 3 ساده میشه با مخرج. منهای 3/16 WA2X به اضافه یه ضریب C1 هم لازم داریم. خب این عبارت شیب مربوط به تی. حالا اگر مجدد از این انتگرال بگیریم معادله تیر به دست میاد. EI ضرب در YX برابر با مجدد انتگرال بگیرم میشه 3/24 WAX3. 3/24 WAX3 منهای با WX4 تقسیم بر 24 منهای با 3/32 WA2X2 به اضافه C1X به اضافه C2 هم لازم ثابت انتگرال گیری. خب الان معادله خیز تیر رو به دست آوردیم. منتهاش دو تا ثابت C1 و C2 هست که بایستی در نظر بگیریم. خب برای این تیر میدونیم که توی x مساوی با 0 یعنی در ابتدا اولا خیز تیر صفره، ثانیاً شیب تیر صفره. پس من برای اینکه مقادیر ثابت C1 و C2 رو پیدا کنم میگم که در x برابر با 0 بایستی اولا y 0 باشه. خب اگر در x برابر با 0 y 0 باشه میتونم توی این عبارت جایگذاری بکنم. سمت چپ تساوی چون y 0 هست 0 میشه، سمت راست تساوی به جای x بایستی 0 بذاریم. خب پس این ترم 0 میشه، این ترم 0 میشه، 0 میشه، 0 میشه، فقط C2 باقی میمونه. پس می‌نویسم برابر با C2. پس C2 مقدارش 0 هست. ضمناً توی ابتدای تیر در x مساوی با 0 مقدار dy به dx یا به اصطلاح شیب هم بایستی 0 باشه. خب میتونم این رو توی این رابطه جایگذاری بکنم. سمت چپ که 0 میشه برابر با خب به جای x بذاریم 0. این 0 0 0 و فقط C1 باقی مونه. پس مقدار C1 هم میشود 0. پس من میتونم بنویسم معادله y x
برابر با از این عبارت استفاده میکنم با علم به اینکه C1 و C2 صفر میشه. EI رو هم یک مرتبه میبرم سمت دیگه تساوی و فاکتور میگیرم برابر با W تقسیم بر بین این 24 و 32 هم مخرج مشترک میگیرم. W تقسیم بر 96 EI رو آوردم سمت راست. W تقسیم بر 96 EI ضرب در پرانتز باز. خب 96 به 12 اگر بخش پذیر باشه میشه 4. پس میشه 12 تا AX3 منهای 4 تا X4 W رو فاکتور گرفتم. از این ترم هم 96 تقسیم به 32 میشه 3 میشه منهای با 9 تا A2X2 W رو هم فاکتور گرفتم بیرون گذاشتم منهای 9 تا A2X2 C1 و C2 هم که صفر هستن. پس معادله تیر به این شکل خواهد. معادله خیز تیر به چه شکلی میشه؟ dy به dx برابر میشه با w تقسیم بر 96 تا ei. خب از داخل پرانتز میتونیم مشتق بگیریم. اگر از داخل پرانتز مشتق بگیریم میشه 36 تا ax2 منهای 16 تا x3 و منهای 18 تا A2X. این هم معادله خیز تیر. خب این قسمت الف مسئله. قسمت ب میگه که پس معادله خیز رو به دست آوردیم. قسمت ب میگه که مقدار جابجایی و مقدار شیب رو توی نقطه B به دست بیاریم. خب نقطه B در اصل x برابر با A هست. نقطه B نقطه x برابر با A هست. پس من میتونم توی این معادله ها x رو برابر A قرار بدم. اگر x رو برابر A قرار بدم از رابطه اول، این رابطه شماره 1، خب x رو برابر با A قرار بدیم مقدار y(x) به دست بیاد. y(x) برابر میشه که y نقطه B هست در اصل. y(x) برابر میشه با w تقسیم بر 96 تا ei ضرب در خب A بذاریم میشه 12 تا A4 منهای 4 تا A4 منهای 9 تا A4. خب میتونیم ساده بکنیم این عبارت رو. مقدار خیز به دست میاد میشه منهای با 1/96 WA4 تقسیم بر EI. پس میبینیم که نقطه B به سمت پایین حرکت میکنه. از طرف دیگه میتونیم توی نقطه x مساوی با A بذاریم توی رابطه 2 و شیب رو به دست بیاریم. میشه dy به dx یا به اصطلاح تتا برابر با w تقسیم بر 96 تا ei ضرب در خب A بذاریم میشه 36 تا A3 منهای 16 تا A3 منهای 18 تا A3. این عبارت رو هم اگر ساده بکنیم مقدارش میشه W 48 A3 تقسیم بر EI. خب مقدارش مثبت در اومد، یعنی زاویه به سمت بالا حرکت میکنه یا زاویه تیر به سمت بالا هست توی نقطه B. پس زاویه تیر و خیز تیر رو برای نقطه B به این شکل به دست آورد.